بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی، با ذکر معجزات نبوی در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته پیرامون مباحث مختلفی در مورد معجزات نبوی مسائلی مهم به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد. عنوان شد بر این که در طول نبوت پیامبر علیه السلام چه در سالهای عهد مکی و چه در عهد نبوی برای پیامبر علیه السلام یک سری معجزاتی اتفاق می افتد و این رویدادها و این رخدادها و این اتفاقاتی که برای سرور بشریت علیه السلام به اذن آفریدگار جهان اتفاق افتاده است، توسط شاگردانش رضی الله عنهم جمیعا ثبت و ضبط و قید شده است و این ماجراهایی که اتفاق افتاده توسط این شاگردان ممتاز رسول الله علیه السلام که به عنوان اشخاص عدول معرفی می شوند، یعنی افراد عادل و به عنوان افراد امانتدار معرفی می شوند و امانتداری اونها، وفاداری اونها، ایمان اونها، حب اونها به رسول الله علیه السلام و ایثاری که از خود نشان دادند و تمام فداکاری هایی که در طول مدت 23 سال نبوت پیامبر علیه السلام از خود ابراز کردند، عملا ثابت کردند، این فداکاری هایشان در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی ضبط و ثبت شده است. اینجاست که الله واحد عزوجل آیاتی چند در مورد امانت شاگردان پیامبر علیه السلام، در مورد ایمان اونها و در مورد محبت خالصانه اونها به سرورشان علیه السلام در قرآن کریم ثابت شده است. از این بابت الله ذوالجلال اونها را اکرام فرموده و آیاتی چند در شأن اونها نازل فرموده است و از اونها در کتابش اظهار در واقع رضایت و وعده بهشت به اونها داده است. خوشنودی الله واحد عزوجل در چندین آیه در قرآن کریم در مورد شاگردان پیامبر علیه السلام، همین شاگردانی که این معجزات که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده است روایت کردند. همین معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام که به کثرت اتفاق افتاده است، از طریق چه کسانی و از چه راهی به نسل‌های آینده، به نسل‌های بعدی گزارش داده شده، رسیده؟ از طرف همین نسل، این نسلی که در واقع واسطه بودند و یک واسطه امینی بودند، امانتداری بودند، با رعایت تمام امانت علمی. اون چیزی که
از پیامبر علیه السلام شنیدند، مشاهده نمودند و با چشم بینایی خودشان دیدند، با رعایت امانت برای نسل‌های بعدی بازگو کردند. امروز و در این نشست می‌خواهیم در مورد یکی دیگر از این بزرگان صحابه، یکی دیگر از این امانتداران، یکی دیگر از این افرادی که ملازمت خاصی، همراهی ویژه‌ای با پیامبر علیه السلام داشتند، مسائلی بیان کنیم. شخصیت مورد مبحث ما صحابی بزرگواری به نام ابو هریره رضی الله عنه که نامش عبدالرحمن بن الصخر الدوسی می باشد. حال هدف از بیان این مسئله و نام و به کار بردن و نام بردن این صحابی بزرگوار به نام ابو هریره رضی الله عنه این است که در مورد ابو هریره یک باز هم معجزه اتفاق می افتد. دعای پیامبر علیه السلام برای ابو هریره استجابت می شود از جانب الله واحد عزوجل و همین دعای رسول الله علیه السلام برای شاگرد خودش ابو هریره رضی الله عنه یکی از نشانه های نبوت پیامبر علیه السلام می باشد. زمانی که بحث از معجزات پیامبر علیه السلام می شود، زمانی که سخن از نشانه های نبوت پیامبر علیه السلام سخنی ایراد می شود، زمانی که مطلبی قرائت می شود، اینجاست که با دل و جان این قضایا را در واقع قبول کنیم و بپذیریم، چرا که ایمان به معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده است واجب می باشد. یکی از ارکان مهم ایمان، یکی از مسائلی که برای یک فرد مؤمن اهمیت خاصی دارد، ایمانش به اون معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده است، چرا که این معجزات بیهوده و گزاف نیستند. این معجزات از جانب الله ذوالجلال برای پیامبرش علیه السلام می باشد. یعنی تمام این نشانه های نبوت پیامبر علیه السلام، تمام این موارد، چه از سخن گفتنش با جماد و چه سخن گفتنش با حیوانات و چه در واقع به حرکت در آمدن بعضی از درختها و چه از زیاد شدن مقدار غذا و چه از فراهم شدن آب در یک صحرای خشکی و موارد زیادی که گوشه ای از اونها به سمع و حضورتان در نشست‌های گذشته رسانده شد و به قسمت‌های دیگری هم ان شاء الله تعالی اشاراتی خواهیم داشت. پس تمام این موارد که در روایت‌های صحیح روایت شده است، ایمان به اونها واجب می باشد. در نشست گذشته سخنی داشتیم در مورد زهرآلود کردن گوشت به قصد مسموم کردن پیامبر علیه السلام
و عنوان شد در نشست گذشته برای اینکه این قضیه و این زهرآلود کردن همون در واقع همان گوشت گوسفند به قصد این بوده است که متوجه شوند که آیا واقعا این پیامبر است، چنان که پیامبر باشد که آسیبی به اون نخواهد رسید و چنان که پیامبر نباشد خب از شر اون راحت میشویم بنا به ادعای خودشان. پس زمانی که یهودیان برای اونها این قضیه مهم باشد، یعنی یک یهودی همونطوری که در نشست گذشته اون زن یهودی که گوشت پیامبر علیه السلام را مسموم کردن، دنبال این بود که امتحان کند، آزمایش کند که این پیامبر است یا پیامبر نیست، این صادق است و یا دروغگوست. و در نهایت برای او ثابت شد که بله این واقعا پیامبر است. پس من باب اولاست که ما به عنوان یک مسلمان تمام این اتفاقاتی که برای پیامبر علیه السلام رخ داده و در روایت‌های صحیح به ما رسیده است به اونها ایمان داشته باشیم، در مورد اونها شک و شبهه‌ای نداشته باشیم. یعنی این که برای خودمان زمزمه نکنیم، دوچار شک و شبهه نباشیم، دوچار وسوسه های شیطانی نباشیم، برای اینکه محال است. مگر می شود که یک حیوان، یک شتر، یک شیر و الاخری به عنوان یک چه حیوان اهلی باشد و یک چه حیوان درنده باشد در نهایت وارد سخن و گفتگو شود با یک شخص؟ مگر می شود که شتر بیاید نزد یک شخصی و از عملکرد صاحب خودش شکویه‌ای داشته باشد؟ مگر می شود که یک حیوان درنده‌ای بیاید و جلو یک شخصی زانو بزند و به او ایمان بیاورد؟ این همش وسوسه های شیطانی است برای یک مسلمان که به قصد منحرف کردن اون از حقایق. یعنی این اما و اگرها توسط دشمنان انس و جن ایراد می شوند به عنوان یک شبهه که این مسلمان به بیراهه بکشانند. توجه فرمودید؟ اینجاست که دشمنان اسلام در واقع شیاطین جن و انس دنبال این هستند که بله عقیده مسلمان متزلزل کنند، دچار لغزش کنند، اون چنان فشار می آورند، اون چنان وسوسه ایجاد می کنند برای اینکه در کتاب‌های شما آمده است، خب روایت‌هایی هم دارید برای شما گفتن که این صحیح است، اما می شود، مگر می شود که یک جمادی، یک سنگی، یک درختی در واقع با پیامبر گفتگو کند و یا یک درختی به امر پیامبر رفت و آمدی داشته باشد؟ اینها همش در واقع وسوسه های شیطانی است. بله درست است، ما هم با اونها متفق نظریم بر این که این گونه کارها محال است، اما اون برای یک بشر عادی. اما برای یک شخصی که پیامبر باشد، شخص عادی نیست، به نیروی وحی در واقع وصل باشد، توسط نیروی وحی در ارتباط است با خالق جهان، اونجاست که میگوییم نه، چنین چیزی سهل و آسان است برای الله ذوالجلال. این معجزاتی که برای پیامبر علیه السلام از قدرت خود شخص پیامبر علیه السلام نیست، این الله ذوالجلال برای پیامبر علیه السلام این اشیا را مسخر می‌فرماید. این الله ذوالجلال است که
یک حیوان را به نطق در می آورد تا اینکه با پیامبرش علیه السلام وارد سخن گوید و در نتیجه به معاندین و به مخالفین پیامبر علیه السلام، به دشمنانش از منافقین و از مشرکین و از یهود و غیره، در واقع یک عمل ظاهری به اونها نشان دهد برای اینکه ایمان بیاورند به عنوان اتمام حجت، که حجتی برای اونها نماند. یعنی زمانی که یک شخص مشرکی با دید خودش مشاهده میکند که یک حیوانی خدمت پیامبر علیه السلام مشرف می شود، وارد سخن و گفتگو می شود، خب اینجاست که دیگر مجالی برای این شخص مشرک یا یهودی نمی ماند، دیگر عذر و بهانه‌ای نمی ماند، دیگر مجالی نیست برای او که رسالت پیامبر علیه السلام انکار کند. اینجاست که تعداد زیادی از این معاندین با مشاهده این گونه دلایل نبوتی که برای پیامبر علیه السلام اتفاق افتاده است ایمان می آورند. زمانی که یک چوپانی مشاهده می کند که پیامبر علیه السلام با دست قرار دادن روی همان گوسفند، روی همان پستان همان گوسفند، اون گوسفندی که لاغر است، بیمار است، شیرده نیست، اما اون چوپان متوجه می شود که بله، با همین دست گذاشتن پیامبر علیه السلام برکت حاصل می شود و اینجاست که همان گوسفند به یک گوسفند شیردهی تبدیل می شود. توجه فرمایید، این همه معجزات است، این همه دلایل نبوت است، پس ایمان به اینها واجب می باشد. چرا که این موارد و این روایت ها از جانب افراد بزرگی، از جانب شخصیت های با ایمانی همچون این صحابی بزرگوار که مورد بحثمان می باشد، ابو هریره رضی الله عنه می باشند. پس توجه فرمایید که تمام این نشانه های نبوت پیامبر علیه السلام که در روایت های صحیح و بالاخص در اونهایی که در نزد بخاری و مسلم روایت شده‌اند، ایمان به اونها واجب می باشد و ایمان به اونها یکی از دلایل افزایش ایمان نزد فرد مؤمن می باشد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.